سلام دوستان، به تایر شو، اولین پادکست تخصصی تایر به زبان فارسی خوش آمدید. اینجا قراره بدون تعصب و بدون تبلیغات لاستیک‌ها رو از لحاظ کیفیت، قیمت و عملکرد فنی واقعیشون با همدیگه مقایسه بکنیم تا شما دوستان بتونید انتخاب آگاهانه تری رو داشته باشید. اگه ماشینایی مثل تویوتا کورولا، هوندا سیویک، هیوندا النترا، مازدا 3، کیا فورته یا حتی فولکس واگن جتا دارین، به احتمال زیاد سایز لاستیک شما 205 55 16 هستش. امروز میخوایم راجع به دو تا برند کره‌ای صحبت بکنیم که شاید خیلی از شماها اسمشون رو تا الان شنیده باشین، برند نکسن و برند کومهو. اما قبل از اینکه سراغ قیمت و کیفیت این تایرها بریم، بیاین یکم با تاریخچه این شرکت‌ها آشنا بشیم. شرکت نکسن در سال 1942 در کره جنوبی تأسیس شد. تو اون زمانا کره جنوبی هنوز یکی از کشورهای صنعتی دنیا نبود و صنعت لاستیک تازه در حال شکل‌گیری بود. اسم نکسن هم از ترکیب دو کلمه نکست و سنچری گرفته شد، یعنی قرن آینده. این اسم نشون دهنده نگاه این شرکت به نوآوری و توسعه بود. اما امروزه نکسن فقط یک برند اقتصادی نیست. این شرکت 3 کارخانه بزرگ در کره جنوبی، چین و جمهوری چک داره که محصولاتش رو به بیش از 150 کشور جهان صادر میکنه. شاید براتون جالب باشه که بدونید بسیاری از خودروهای کیا، هیوندا و بعضی مدل‌های فولکس واگن از کارخونه با لاستیک‌های نکسن عرضه میشه. این یعنی خودروسازها هم به کیفیت این برند اعتماد کردن. حالا بریم سراغ کومهو. این کارخونه در سال 1960 در کره جنوبی تأسیس شد. برخلاف نکسن که رشدش بیشتر در سالهای اخیر بوده، کومهو دهه هاست یکی از بزرگترین تولید کنندگان لاستیک در آسیاست. امروز کارخونه های این شرکت در کره جنوبی، چین، ویتنام و حتی آمریکا فعال هستند و سالانه میلیون ها حلقه لاستیک تولید میکنند. کومهو هم مثل نکسن تامین کننده لاستیک فابریک برای برندهایی مثل فولکس واگن، جنسیس، کیا و هیوندا هست. در مسابقات اتومبیل رانی و برنامه‌های تحقیق و توسعه هم حضور فعالی داشته و همین تجربه باعث شده فناوری‌های به کار رفته در لاستیک‌های جاده‌ای اونها پیشرفت خوبی داشته باشه. تفاوت این دو برند در فلسفه شرکت‌های اونها هست. شرکت نکسن سعی داره بیشترین ارزش رو با بهترین قیمت ارائه بده، اما فلسفه شرکت کومهو لزوماً روی مناسب بودن قیمت‌ها نیست و بیشتر روی عملکرد بهتر تایرها فوکوس کرده. اول از برند نکسن شروع می‌کنیم. مدلی که ما انتخاب کردیم برای این سایز لاستیک نکسن امپریز AH5 هست که اگر شما از زمره افرادی هستین که مثل خیلیای دیگه از ماشینتون بیشتر برای رفت آمد به سر کار، یه مسافرت کوچیک آخر هفته و کلاً دنبال لاستیکی نرم، کم صدا با هزینه مناسب هستین، این لاستیک دقیقاً برای شما طراحی شده که البته با گارانتی 100,000 کیلومتری توسط ما و در بازار عرضه میشه. حالا میریم سراغ برند کومهو و مدلی که ما برای این ویدیو برای شما انتخاب کردیم، کومهو سولوس TA31 که از لحاظ کارایی و کاتگوری با لاستیک نکسن در یک کاتگوری قرار میگیرن، اما به دلیل طراحی عاج و ترکیبی که تو این لاستیک استفاده شده تو جاده های خیس به شما عملکرد بهتری رو میدن. لازم به ذکره که گارانتی لاستیک های کومهو رو این مدل برخلاف نکسن که 100,000 کیلومتر بود 120,000 کیلومتر هست. خب حالا بریم سراغ اون قسمتی که احتمالاً خیلی از شما منتظرش بودیم، قیمت لاستیک‌ها. لاستیک نکسن سایز 205 55 16 مدل امپریز AH5 در مجموعه رودستار تایر فقط و فقط $129 پلاس تکس هست که همونطور که خیلی از شما شاید فکر بکنید که مغازه‌های مثل کاسکو یا کندیان تایر قیمت‌های بهتری دارن، شاید براتون جالب باشه که همین مدل تایر با همین گارانتی در مجموعه کندیان تایر با قیمت $185 پلاس تکس در حال حاضر داره به فروش میرسه که شما با خرید 4 حلقه لاستیک رودستار تایر بیش از $220 سیو میکنید.
و قیمت لاستیک کومهویی که تو این ویدیو خدمتتون عرض کردم در مجموعه رودستار فقط و فقط $165 پلاس تکس است که همین مدل تایر در کانادین تایر با قیمت $191 پلاس تکس در حال حاضر داره به فروش میرسه که باز هم شما با خرید این لاستیک از مجموعه رودستار تایر بیش از $100 صرفه جویی کنید. در ویدیو بعدی تایر شو سراغ 3 غول ژاپنی یعنی برندهای تویو، یوکوهاما و بریجستون خواهیم رفت و به این خواهیم پرداخت که چرا خیلی از راننده ها فکر میکنن که تایرهای ژاپنی یکی از بهترین انتخاب ها برای رانندگی روزانه و سفرهای طولانی هستند. حتما ما رو دنبال بکنید. ممنون از توجه.